مطمئن اشتباه نکنیم تا اینجا با ماشین اومدیم؟ اینجا عراقی نباشن این موقع صدای ماشین شنیده باشن؟ نه بابا اینجا عراقی نیست که. دیشب اومدیم اون تو برادر احمد جلو میرفت من پشت سرش میومدم. اصلا مطمئنی اینجا عراقی نیست؟ نه عراقی؟ چرا؟ دیگه اینجا باید آروم صحبت کنیم چون من اینجا نشون گذاشته بودم. آره فقط شما جلوتر برو من پشتم به شما نباشه بیادبیه. نه برادر شما این منطقه رو خوب بلدی شما باید جلودار باشی شما برو جلو. آره بس حواستون باشه من جلو دارم شما از پشت سر هوایی ما رو داشته باشین. شما برید ما مواظبتون هستیم. باشه شما خیلی دقیق منطقه رو بلدی. چطور؟ ما 5 قدم که اومدیم جلوتر شما فهمیدیم اومدیم تو محوطه عراقی‌ها. خب البته شما هم بهتر میشین ها. آقا مصطفی من تصمیم رو تو ماشین پیدا نکردم اگه همراهتونه شروع کنین ذکر گفتن. اینجا؟ آره دیگه شما اینجا رد کنن بقیه رو بلدن. خدا خیرت بده تو دیگه کی هستی؟ خدایا امشب این عراقی ها رو کوره کرشون کن نوکرتم. مردک حسین چیزی شده بیا دیگه. من جلو دارم. بریم آزمین حواستون هست من جلو دارم. چیزیش نشد؟ نه فقط صورتش سوخت. کسی دیگه ای چیزیش نشد؟ 1-2 نفرم دست و پاشون شکست. نه شهید ندادیم؟ نه. خب بده من برید شما دیگه دستتون درد نکنه. بفرما آب قند آوردن فشارت نیومد. آخه کی به تو میگه این کارا رو بکنی؟ تو اومدی اینجا تئاتر اجرا کنی یا عملیات بری؟ اگه قرار باشه کسی بره عملیات اون منم که آموزش دیدم. واسه عملیات اینجوری نمیرن که آخه. بله بابا منم 10 دفعه بهش گفتم اومدم رد چمدم داری یه کاری میکنه. گفتم دادا چیکار میکنی؟ گفت تو برو بگی بخواب. گفتم بیا بریم و هم دیگه بگیریم بخوابیم. من اینجوری نگرانم. چند دفعه بهش گفتم یا نگفتم؟ گفتم یا نگفتم؟ میخوام آرومتر میفهمم من بودم دیگه. خب اصلا شما بردارم. سلام هیچ کس هم نمیدونه که تو این کارو کردی. نه اینا دوستا من دیگه اینا رو دوستم با هم تو اتوبوس با هم آشنا شدیم میوه بهشون تعارف کردم. همین برادر بوده. ایشون یا ایشون بود. بفرمایید برادر. من بودم برادر. چه رفت دار اینو ببخشید که صاحبت میگم نصف شب دیگه صدای داد نزن بابا مردم خوابیدن. برادر مثل که نیت کردی که اینجا رو بفرستی رو هوا. نه بابا بلند شو رو جمع پر مهمات. بلند شو. مهمات اینا؟ بله مهماته. برادر حداقل مینو بهشون نشون بدید که فرار رو مین نشینه. مین پیشکش بیا بریم. نه من خودم مینو خوب میشناسم. اجرا کردی بهشون بگید تئاتر یا اون مین پلاستیکی بود. خب بذار من کمک میکنم خودم. بابا یه سوایی من نمیخواد سوا ببری. یه دفعه سوا بردی برای 77 پشتم بسته. برو. بسی جو سینما چه چیزای خودمون رو بدبخت کردیم. چی؟ اللهم صل علی محمد و آل محمد. چی شد؟ هیچ یادگاریم درد گرفت. یادگاری؟ ترکش پامو میگم. ای بابا میتونی راه بری حالا یه کاریش میکنم. برو یا علی. نه نمیتونم. کجای پاته؟ بذار بمونم شاید خوب شه. نه مولیدنی نیست آخه قربونت برم. باید بی حرکت بمونه. آقا حاج مصطفی یه کاری کنیم شما برین دیگه. نه ما که نمیتونیم تنت بذاریم که. نه میدونم سخته ولی آقا من دیگه سربارم. شما سرداری؟ آقا من سربازم نیستم. چی سرداری برادر من بری شما بکنم برسیم. حاجی یه صدای از اون داره میاد. صدای چی آقا؟ ما داریم صدای ماست. آها من شما بس بریم من میام. ولی واقعا داره یه صدایی میاد. صدای چیه؟ نمیدونم. شما اینجا باش موبیل سر گوشی ها بدیم بریم. فقط زود برگردین ها. باشه بی ذکر بودمون برگردیم. بریم. اللهم صل علی محمد. اللهم صل علی محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد.
حبيبي الهوى قلت لها يا حلوة رويني عطشان مية سكيني قالت لي روح يا مسكين مينما يروي الفيران قالت لي روح يا مسكين مينما يروي الفيران ويلي عليها ويلي ويلي عليها ويلي لسانك لسانك يلا اجلس يلا خذت أسلحة بنغاز شفتم بنداز تنحا آمدید یا کسی با شما هست؟ ما 20 نفریم ديروا بالكم عليهم راقبوهم اريد اروح اشوف ما حد جاي وياهم. نعم سيدي روح روح حرك حرك روح داری با ما چی کار میکنی؟ استغفرالله ما که نفهمیدیم خودت میدونی. یا فاطمه زهرا چی شد؟ شما تو این بدبخت رو به کشتن دادم. لا تتحرك. انت منو؟ انت شنو؟ ولك انت جني؟ اشمار فرار ميكا وياك ملعون. شنو انت؟ ايش قاعد تسوي هنا؟ فاهم انت؟ شو ما تحكي؟ هذا ميت. محمد کرد دستور چرا بردی پایین؟ دستور بگرد بالا بره فقط دو دست سر بندازم پایین بگردم یلا یلا نبوا سلاحكم. باسم باسم بلاسم ما وياكم ترى هذه كثيرة. لا لا يلا الله صفو اي دست يوان درمان دستم تو بگم بیا آواز دادو دستم دادو دادو بگیر دادو آی چیزی نیست. خدا خیرت بده. یا علی بردار برخور. باش صادق دستاشون رو بستی بپر بالا. علی نمیذاری جون بخورن. یالا جماجی گل کاشی دستت دردم. دادو با کاری نکردیم. دستت چطوره؟ بریم فقط. حاجی نذاری جون بخورن. یا علی مدد خاطر جمع شاجی بسرم. شو؟ هیچی میگم شما میخوای بشین من سرپا باسم. نه بشین بعدش بفرمایید آبجی سر بشین از من راحتم. معذرم خواهر چشم. شما سوالون زخمی ساعتیه. ساعتی که نیست ولی هرچی از خدا قبول کنه. نه ساعتیه دیگه. نه آقا مصطفی این استخونمه دیگه اینا. نه اون پوستته. اینجا استخون به نظر میاد. نه خیلی پوسته.
بوسه؟ بله. شانس آوردیم ترکش باش به موقع حرکت کرد. وگرنه الان اسیر عراقیه بودیم. خدا رو شکر ترکش با ایشون بود. بله واقعا. البته اینو من بگم ما وسیله ایم و کارساز اصلی خداست. اون که بله، ولی شما هم خیلی زحمت کشیدین. فقط حاج مصطفی امشب بریم کار نیمه تمام رو تمومش کنیم. یعنی میگم بریم بقیه جنازه شهدا رو هم بیاریم. انشالله. نمیتونیم فکر کنم. شما که گفتید سطحیه. این سطحیه. اگه چیزی هست بگی من طاقت دارم. نه به خاطر این نمیگم. به خاطر که ازشون اسیر گرفتیم. عراقیان آتیشیان اجوری یعنی منطقه ناامن. ولی اگه بخوای من میتونم برم ها. این شهامتشو دوست دارم. ان شاءالله یه وقت دیگه. آبجو مراقبش باش. اگه داری براش بی‌اسی بزن. چشم. بکنم گفت مراقبش گفت چی بزنین؟ شما احتیاجی ندارین. بی‌حسی گفتا. قبلا معلم نیست. چی میگم اینجوری من معذبم خواهر شما بشین. آقای بهگزین اجازه میدین من کارمو انجام بدم یا نه؟ چشم. خانم سرقوی باند و نخه بخیه نداریم. تو کمد فلزی است. در ضمن میذارم صرفه‌جویی کنیم. صرفه‌جویی می‌کنیم. میگم اگه دارو و این نخمخه ها کم دارین اول بدیم به بقیه رزمندا چون ما هر چی داریم از اوناستا. خواهش میکنم داروی شما مسکنه به درد اونا نمیخوره. خب به هر حال فکر کنم اونا من واجب‌تر باشن و من عجله ندارم صبر می‌کنم بی‌حسی اومد بعد بدوزین دیگه. آقای بهگزین فکر کنم شما ترسیدین. نه ولی شما فکر کنم بی‌حسی ندارین. اجازه بدین. در ضمن به خاطر مصطفی ازتون ممنونم. خواهش چی شد؟ چی؟ بزن شما بزن. فکر کنم واقعا ترسید. نه ما فشارمه. بیا 2 تا مسکن واسه گرفتم. دست در نکنه. نگفتی که واسه من میخوای؟ نه بابا گفتم دندون خودم درد میکنه. کدوم دندونه؟ که دندونم درد نمیکنه که تو هم گیر دادی. خب گفتم شک نکنن. ای دادو اون موقع بدنم داغ بود نمیفهمیدم ولی الان دستم یک تیری میکشه. خب یه دونه قرص بخور خوب میشه دیگه. یه دونه بده خودت. بذار آب. بسه بده من. دادو دیدی گفتم برم یه اتفاقی میفته. دادا من که بهت گفتم نرو تو خودت هی اصرار که میخوام برم. تو که گفتی برو. من گفتم برو؟ من کی گفتم برو؟ گفتم نرو. چه فکر میکنم گفتی برو. دست تیر خورده یادت رفته من چی گفتم. راست میگی تیره. این بحثی نامرد میخواست منو بکشه. تو نمیری اسلحه رو گذاشته بود رو گیجگام. چرا تیر خورد به دسته؟ خب ترسوندمش دستش لرزید دیگه. شانس آوردی. نه بابا چی شانس آوردی؟ کاش میخورد تو همون گیجگام یه سره میشد. جانو تو الان درد دارم میمیرم. چه راست میگی؟ جانو تو حالا ولش کن. فعلا که صادق گفته باز جمع جور کنیم بریم مقرهای دیگه هم اجرا داریم. چی؟ اجرا داریم. جانو تو نمیتونم بیام. دستت چطور آقا گرزی؟ دادو باید نیستم خوبم. خب خدا رو شکر. جمع کن که کم کم باید بریم دیگه. نه ولی من که نمیتونم بیام دادو. چرا؟ خب دست تیر خورده که اینم باعث نمیشه که نتونید نمایش رو اجرا کنی. نه مسئله این نیست که. پس چیه؟ حالا بعدم بهت میگم دیگه. ما میرم راحت حرفتونو بزنیم. نه آقا گرزی با من رو راست باش. چه چیزی داری میگی برادر یه دقیقه خب اجازه بده وایسید من دارم صحبت میکنم یه شهرتون رو میندازید پایین. آقا جون ما بدون برادر گرزن جایی نمیریم. نه چیه منظور ما همونه. آقا یه دقیقه اجازه بدید ببینید خب برادر گرزین انقدر بچه خوب و با ایمانیه و شما قبولش دارید خب باید بمونه اینجا کارهای مهمتری انجام بده. تو میخوای با این حرفات میخوای ما رو چیزمون کنی؟ ما به این رته چیز بشو نیستیم. نه عزیزم نه بابا چرا میگین نه؟ منظور ما همونه. فهمیدی؟ حالا دیگه دنبالمون نهی لطفا خواهش کنم بفهم. بس کنید خواهش میکنم بس کنید. ای بابا برادرها یه لحظه استوب کنید. یه جاده خدا به من بدید برادرها. یه جاده
برادر بفرمان سلامتی هم. اللهم صل علی محمد و آله. بچه ها برادر گرزی برای سلامتی برادر گرزی سلامات. اللهم صل علی محمد و آله محمد. برادر دست چطوره؟ رفتم خود اینو داشت شد. بیا بالا بیا بالا. آقا برادر دارم این کار فرهنگی انجام میدم. ببین چیکار کردی؟ خب برادر راست میگن دیگه. یه ذره رعایت کنی خواهشاً. بچه‌ها بابا خراب شد دیگه الان. نداره رنگ دیگه حالا برادر. بابا ببین چیکار کرده. خب راست میگه دیگه برادر رعایت کنین دیگه. شما اینجا چیکار میکنی؟ چی داشتیم می نوشتیم شهدا اند ربن یردقون. یعنی چی؟ برادر گرزه میدونی آیه چقدر پر عمیق پر محتواست و خیلی جا از این آیه میتونه استفاده کنی. یعنی شهدا نزد خدا روزی دارن. چه خوب. راستی شما چرا نرفتین تمرینات؟ چی بعد از صدا گفت جمع کن بریم یه مقر دیگه هم گفتیم نمیایم باهات. برای چی؟ خب میگفت بدون شما بریم ما قبول نکردیم. خب میرفتی من میومدم دیگه. بابا برادر گرزن فکر ما بدون شما نه عزیز بکن جایی بریم ببر. برادر گرزی ما تازه گیرتون آوردیم کجا بریم؟ یعنی کلا با من هستین آره؟ بله. همش میخوایم بمونیم. بله. خیلی خوبه. از من برم پانسمان دستم فعلا عوض کنم. فقط چیزه بعد گردن یه لحظه ببخشید. خیلی رنگی رو حواسم این فقط یادتون نره اون قولی که دادید. قول ندادم به کسی. چه قولی؟ قول دادی گفتی هر جا خواستی به جای مهمی ما هم بیان که سواری ببریم. آره باشه برای راستی خودکار فلاتون هست؟ تو این جیبم بردار. نه نوکر نه اینجا نه میگیرم بچه‌ها دیگه. باشه آره با اجازه. خداحافظ شما. آقا جمع کن برای کلاس. برای کلاس رو میرم. آقا دیوونم کردن اینا خب ببین. راست میگه برادر دیگه چند بار میشوتی؟ هنوز دارو کم دارین؟ نه کی گفته دارو نداریم؟ اون سری خودتون گفتین این داروهای بیهوشی و نخبخی و مسکنین رو کم دارین. به هر حال جنگه دیگه. بله خدا بگم این بحثی های نامرد بی معرفت رو چیکار کنه. نگاه کن جوانای این دست گل ما رو پرپر میکنن. فردا با جنازه مسعود میرم تهران. کاش که منم درگیر نبودم میومدم برای خاک سپاری. میدونی ما تو این بهتری چند تا پرستار با تجربه خوب عین شما و ایشون داریم. ایشون واقعا انقدر کارشه. من اول که دیدم فکرم یه جراح مغزی الان فهمیدم شکسته بنده. مشکلی که نداری؟ نه مشکل اون من دارم که الانم فکر کنم ندارم. آمپول شدمون نداری؟ نمیره. بابا خواهشم خانم تقریبی مجروحین رو با این تنها نذارین. این به درد سلاخونه کشتار. خب یعنی خانم مزرعه مجروحین به کمک شما بیشتر نیاز دارن. دلتون میاد؟ من خودم خیلی دوست دارم اینجا باشم. خب بمونین دیگه. میدونین باور کنین کمکی که شما میکنین ثوابش کمتر از شهادت نیست. بله میدونم. تقوی خانم راستش یه مطلبی فکرمو مشغول کرده. چه مطلبی؟ من سحری خواب آقا مسعود دیدم. مسعود داداشم؟ آره تو خواب ناراحت بود انگار یه چیزی اذیتش کرده بود. چی؟ راستیتش به من گفتش که خواهرم یه تصمیم اشتباهی گرفته. جسارتاً شما دیروز یه تصمیم اشتباهی نگرفتین مثلا جا به جای چیزی که مثلا برادرتون رو ناراحت کرده باشه. خب چه؟ من و مسعود داداشم با هم قرار گذاشته بودیم تا جنگ تموم نشده هیچ کدوم عروسی نکنیم. یعنی شما دیروز تصمیم گرفتین که عروسی کنین؟ بله. البته من انقدر یه وقته خوابم چیه آمپول هم خوابم بوده. رو سرت گرزیم با این دور گفتنت. بیا با این خواب دیدنت همه چی رو خراب کردی. خب آماده ای؟ یعنی شما میخوای آمپول بزنی؟ ایراد دارن نظر شما؟ نه تو بمیری که تو عزیزتر ندارم. اینجا که داشتیم رفتیم گفتم کاش که این بزنه با این همه تجربه. خیلی خوب پس آماده شو.
پس توکل به خدا. امیدت به خدا. باز که پکری؟ نه چیزی نی. دیدمت اونجا آمدی بیرون دمق شدی. چرا ربطی داره؟ میگم چیزی نی. دارم با خودم حال میکنم، سنگ پرت میکنم. نتونستی با بچهای فرماندهی ارتباط بیشتر کنی دادا نه؟ دادو چه ربطی داره؟ من رفتم حرف بزنم. آقا جون رفته پاسمان دست آج کنم. میخوای شیشک بزنی شاد بیام بیرون. چیزی نیست دیگه میگم. چرا شاکی میشی؟ میدین آقا یه چیزی میگه. شاکی نشو دیگه. بریم من یه ایسکا سلواتی 2 تا چایی بگیریم حالت جا بیاد. آروم میشی بریم. آقای کاربلد بذار حرفام تموم بشه بدون چه گندی زدم بعد نسخه بپیچ. بریم تو را واسم تعریف کن دیگه. بابا بعد همش تقصیر صادق شده. به صادق هم دست تو شاکی بود. داستان چیه؟ اللهم صل علی محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد. حاج آقا شما امری ندادی؟ بنده یه عرضی دارم باز حاج آقا. برادرو ببخشید. برادرو ببخشید. بفرمایید. یه چند لحظه. برادرای رزمنده از این که من وقتتون رو میخوام بگیرم ببخشید، ولی یه نکته مهمی هست که باید براتون بگم. روزهایی میرسه که دیگه ممکنه ما کنار هم دیگه نباشیم. بعضیا توفیق شهادت پیدا میکنن، بقیه هم فراخور حالشون درگیر موقعیت‌های خودشون میشن. نمیدونم چرا ولی یه حسی بهم گفت بیام اینجا تا از کسایی که قرار شهید بشن عاجزانه التماس کنم مردونگی به خرج بدن و شفاعت ما رو پیش خدا بکنن. چون بعضی آدمای ساده بین ما تو همین حسینیه هستن که جاشون دقیقاً وسط بهشته. میدونین چرا؟ چون از همه چیزشون گذشتن. بعضیا پدر مادرشونو که به اونا احتیاج دارن ول کردن اومدن جبهه. بعضیای دیگه پدر مادرشون شهید شدن باز همگی پا شدن اومدن جبهه. بعضیای دیگه تو این جمع ما هستن که سلامتیشون رو تو همینجا از دست دادن باز جبهه رو ول نکردن. این آدمایی که گفتیم و خیلی آدمای دیگه که تو این مقر گمنامن یه ویژگی خیلی بزرگ دارن. خیلی با شرفن، خیلی با غیرتن، خیلی بزرگن. چون هیچ چیز نتونست اینا رو از جبهه جدا کنه. پس برای اینکه اونا مخصوصا آقا مسعود و برادر احمد و شهدای تپه 707 برای آمرزش ما کاری بکنن جمیعاً صلوات. گرزی مرگ گرزی دمت گم گل کاشتی. دادو چی گل کاشتی؟ ولی اینجا هم شک کرده بودی. بعد گرزی نسل بفرمایید. خب بس چرا گفت واسه؟ کارت داره دیگه. بابا من چه کاری دارم؟ این همه کار. خدا خیرت بده. واقعا خدا خیرت بده. بابا حاج مصطفی اجازه بدید من براتون توضیح میدم. من توضیح بدم. چشم شما توضیح بدید. چقدر عقیده من شما شبیه با هم دیگه است. وقتی شما حرف رو میزدی حسابی منقلب شدم. خدا خیرت بده. ما مخلصیم. من خوشحالم که با شما همسوام. ما رو دعا کن. یا علی آقا، یا علی، یا علی. مخلص. حال کردی. متنای قشنگ بر میکنی. چیکار داری تو؟ یه آدم هم دلش کنه کجا فهمید؟ قبول باش. بس چرا هیچی نگفت رفت؟ چه میدونم؟ بابا ما این همه حرف زدیم این حالیش بشه که باید بمونه تو جبهه و با جنازه برادرش برنگرده تهران. نه انگاری لپ مطلب خوب نگرفته بود. برای شادی روح شهدای اسلام صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. خدا خیرتون بده.
خدا خیرتون بده بفهمید. خدا خیرتون بده. مسعود خواهرت برات بمیره. به آرزوت رسیدی آره. ولی من برات دلم تنگ میشه. ولی اینجا همه جاش بوی تو رو میده. منو یاد تو میندازه. تو آبرو داری، پیش خدا آبرو داری. ازش بخوا کمکم کنه به بندهاش خدمت کنم. من ازش میخوام تو رو بیامرزه. جای ماما خالیه. جاش خالیه ببینه پسرش پرپر شد. مسعود دست گلش بهت نمیگم خدافظ، چون تو همیشه اینجایی، همینجا تو قلبم، همینجا کنار من. در دلات کردی؟ ببخش خانم تقوی، چرا نرفتی؟ دیشب یکی بهم گفت نذار هیچی تو از جبهه جدا کنم. نه خانواده، نه بچه، نه خواهر، نه برادر. آقا کثیف نکن، داریم ظرف میشوریم دیگه. چیا کثیف کردم؟ پام داره میخوره به لگن دیگه. خونتون میگه آقا ساده. چه جوری خونمو کثیف نکنم؟ یادتون رفته ما واسه چی اومدیم اینجا؟ ما اومدیم اینجا تئاتر اجرا کنیم. 2 روز اینجاییم، یه دونه تئاتر هم اجرا نکردیم. مقررهای بعدی هم موندن. خیلی ناراحتی، میخوایم همین الان جمع جور کنیم هممون برگردیم تهران. بابا آقا ماشاءالله همینجوریش دل خوشی از من نداره. بریم تهران بفهمه تئاتر هم اجرا نکردیم که دیگه هیچ شب پایگاه میندازتم بیرون. خدا تو تقصیر خودته. می‌خواستی یه نفر رو برداری بیاری که بتونی جمع جورش کنی. بابا این گرزین تو تهران این موم تو دست من بود. الان نمیدونم اومدیم اینجا واسه چی داره شیلنگ تخته میندازه. لطفاً خواهشاً این پشت سر برادر گرزین اینجوری حرف نزنین. کی بهتر از اون؟ همون مشتبه پاشیکسته رو میآوردیم، خیلی بهتره برادر گرزین. شما همون مشتبه جونتون رو میآوردی، الان برادر مصطفی اون وسط بود. 4 تا هم اسیر دادیم به عراقی‌ها تازه. کار برادر گرزین مهمتر از نمایش اجرا کردن. اون به من گفته هر موقع فرصت خالی پیدا کنه میاد به کمکمون. اصلا به خودتون استرس وارد نکنید. برادر عزیز نگاه کنید ببینید چیکار داریم میکنیم. آخه الان چیکار داریم ظرف میشوریم میگه تو راستم میگه چیکار داریم میکنیم؟ داریم ظرف میشوریم. اصلا حواستون هست واسه چی اومدیم؟ بابا مهمه الان یه کار مهمتر اون پیش اومده دیگه. بعد پشت سر برادر گرزین حرف بزنید. برادر کارتون تموم شد؟ چطور؟ حاج مصطفی گفتن لطف کنید بیاد کمک. آخه 4 تا کامیون کمک‌های مردمی رسیده. باید اونها رو زود خالی کنیم. به بقیه برادرها بگین کمک کنم. برادر ما خودمون کار داریم. بقیه برادرها همه سر کارن. فقط شما تو این پایگاه بیکارید. لطف کنید بیاید. با عزتون. ما بفرما. من فکر کنم ما بیکاریم. فکر کنم ما اومدیم اینجا بخوریم بخوابیم. انگار نه انگار اومدیم تئاتر اجرا کنیم به رزمنده رویه بدیم. بابا الان یه کار مهمتر از تئاتر پیش اومده دیگه. الان فرصتم غنیمت بدون. بریم کمکش کنیم. چیزی نمیشه که. راسته دیگه چقدر میتکونی دست تو. راستم میگه پاشو بریم یه کاری بکنیم تا اینجا اومدیم حداقل 2000 ثواب ببریم. پاشو. خدا لعنت کنه منو. هیچ وقت فکر نمی‌کردم دیدن مشتاق برام آرزو بشه. باز رفت. دکتر جان پس این درخواست ما چی شد؟ ببین اخوی من که یه بار بهت نگفتم بیشتر از سهمیه نمیتونم بهتون دارو بدم. آقای دکتر من که برای خودم نمیخوام، برای رزمنده هاست. بابا اوضاع تو خط داغونه. شما این دست من نگاه کن، کیر خورده. تو بمیری که تو از این سر ندارم و مثل فواره ازش خون میزد بیرون، این آب فشاری. ولی بسته اومدم اینجا. میخوام بگم ببین اوضاع تو خط چقدر داغونه که من با این حالم بلند شدم اومدم اینجا.
کجای کاری آقا؟ بچه‌ها تو فاف دارن قلق و قم میشن. تازه دستور دادن با همون تجهیزاتی که دارن سر کنن. میدونی یعنی چی؟ یعنی چی؟ نمیدونی. یعنی اینکه نمیتونم به دارو بدم. نمیتونم کدومه؟ از من فاف کجاست؟ اصلا این همه دارو برای چی انبار کردین شما؟ بر روز مبادا. آقا عزیز دکتر، روز مبادا همین الان دیگه. شما یه مسئله کر من نگاه کن. فکر کردی اینا دواگلیه دکتر؟ نه، هنوز خون مجروحایی که من جابجا کردم خوش نشده. این ماشین منه، نگاش کن. 20 تا بیشتر نمیره. تازه نصف رو هم خودم هولش دادم آوردم. میدونی از کجا اومدن؟ این؟ بله. این ماشین خودمونه، اتفاقا خیلی هم سر پا. شما یه شیشه عینکو بده کار باش. یا می‌خوای سویچ بدم این ماشین بشه؟ این ماشین شماست؟ بله. آقا عزیز من، برادر اینجا جای ماشین نیست که پارک کردی. اینجا جای برو عزیز من، حرکت کن، برو زندگیمونو بکنیم. برو آقا جون. بنده این ماشینم در ضمن نگفتم، نو کردم. این ماشین که اون پشته. آقا برو عزیز من، قربونت برم، نو کردم. اینها این ماشین بنده است. میدونی از کجا باش اومدم؟ از منطقه. ببین من نوکرتم، اصلا نوکر پدرتم، ولی بیشتر سهمیه نمیتونم به دارو بدم. بس سلام. یا علی داداش، یا علی حق داری من نفهمی. میدونی چرا؟ چون خزیدی این تو، نمیدونی تیر و ترکش چیه، نمیدونی درد خمپاره کدومه. اون وقت جوانای ما رسما مرد حسابی با این مرا و معرفتت میموندی تو شهر خودت، نخ بخیه میکشی، دستت اوف نمیشد. تو اصلا منطقه رفتی؟ چه خط مقطم رفتی؟ ببینم اصلا تو رو کی فرستاده اینجا؟ من حاجی. خدا حاجی به من شخصا خدا حاجی گفتش. کدوم حاجی؟ به نوکرتم. حاجی رم نمیشناسی، اون وقت اینجا داری کار میکنی؟ ما رو باش برای که انرژی داریم میذاریم. شما اصلا برو پیش سید، لیست رو بده امضا کن. میدم. اگه امضا کرد بیا اینجا، من کوچیکتم هستم. باشه میدم. اگه نکرد سید کیه؟ تو حاجی میشناسی، سید نمیشناسی. چرا عبدی داره؟ حاجی رفته خودش رو سید. باشه آقا، من میرم لیستو میدم امضا میکنه. اون وقت بهت میگم کیو میشناسم کیو نمیشناسم. فاف کجاست؟ سرده امضا رو بگی بیا، من خودم آدرس فاوم بهت میگیرم. یا علی. اینم آخریش. تمام شد، دست شما درد نکنه. سید چه آدم با حالی بود. موفق باش. نوک آقا ببخشید تو رو خدا. ان شاء الله منطقه ببینم. چی؟ خاک پاکت را، آسمانت را، عاشقانه میخوانم. از تو با ایثار، از تو با ایمان، به هر ترانه میخوانم. هر کجا هستم تا نفس میکشم، نشست مهر تو در جانم. از تو هر لحظه، از تو با همه دل، به نام نامیت میخوانم. نشست مهر تو در جانم. حالا خجستن خاک پاک میان من، فدای نام من، سرفراز تو تن من. نبوده بی تو یک نفس شکفتن من، ای وطن. خزان ندارد لاله زار بیکرانت، هماره بر پاس گرم چو آسمانت. گواه عشق از خون سرخ عاشقانت، ای وطن جان من، ای ایران. خاک پاکت را، آسمانت را،
عاشقانه میخوانم، از تو با ایثار، از تو با ایمان به هر ترانه میخوانم. هر کجا هستم تا نفس میکشم، نشست مهر تو در جانم، از تو هر لحظه، از تو با همه دل به نام نامیت میخوانم، نشست مهر تو در جانم.